به درودی دل خود گرم کنیم و چه زیباست کنار یاران. روایتگر میهمان سامیا. سیر یک روز طعنه زد به پیاز که تو مسکین چقدر بدبویی. گفت از عیب خویش بیخبری، زان ره از خلق عیب می جویی. گفتن از زشت رویی دگران نشود باعث نکورویی. تو گمان می کنی که شاخ گلی، به صف سرو و لاله می رویی. یا که هم بوی مشک تاتاری، یا ز ازهار باغ مینویی. خویشتن بی سبب بزرگ مکن، تو هم از ساکنان این کویی. ره ما گر کج است و ناهموار، تو خود این ره چگونه می پویی. در خود آن به که نیکتر نگری، اول آن به که عیب خود گویی. ما زبونیم و شوخ جامه و پست، تو چرا شوخ تن نمی شویی.